بچه سلام، امروز میخوام در مورد انواع اقسام reduced relative clause صحبت بکنیم. یه مقوله هستش که زیر مجموعه relative clause. اگر که توی اینستاگرام دارید منو میبینید، اون بالا یه هایلایتی واسهتون درست کردم به اسم انواع اقسام جمله واره یا clause که relative clause هم یکی از اوناست. حتما ببینید قبل این ویدیو. اگر هم که تو آپارات و یوتیوب هستید که واسهتون لینکشو میذارم اینجا، برید ببینید. اول حتما relative clause رو ببینید، بعد بیام با هم بریم در مورد reduced relative clause صحبت بکنیم، با این مقوله آشنا بشیم. با ما همراه باشید. خب reduced relative clause زمانی ایجاد میشه که در واقع اون کلاز شما کوتاه بشه، reduce بشه به اصطلاح. حالا یکی از مواردی که این اتفاق میفته کجاست؟ زمانی که شما object of the sentence رو دارید در واقع با یه relative clause توصیف میکنید. مثلا میگم که this is the book I borrowed from the library. این در واقع اینجوری بوده this is the book which I borrowed from the library. در واقع which بوده و توصیف book دیگه، چه چیزی رو عرض گرفتم؟ کتاب رو. مفعول جمله‌تونه به صورت relative clause اومدید توصیفش کردید و relative clause تون میشه reduce بشه با حذف کردن which. در واقع اینجا relative clause تون reduce شد و این الان یکی از رایج‌ترین موارد reduced relative clause شد. یکی دیگه از مواردی که میتونیم reduced relative clause ایجاد بکنیم زمانیه که participle داشته باشیم، مثلا ing فرم فعل یا ed فرم فعل که بهش میگن به ترتیب present participle و past participle. مثلا the person who is elected as the president of the US was a former mayor of New Jersey. مثلا کسی که به عنوان رئیس جمهور آمریکا انتخاب شده قدیما شهردار مثلا ایالت نیوجرسی بوده برای مثال. خب الان یه همچین عبارتی چون who was elected در واقع elected ایدی به صورت past participle فعلتون و فعل to be داریم، میتونم اینو من ردیوسش کنم. میگم the man elected as the president of the US was a former mayor of New Jersey. پس اینم یکی دیگه از حالتاییه که در واقع شما میتونید reduced relative clause داشته باشید. اگر که participle نداشتید حتی میتونید participle به جملهتون اضافه کنید. مثلا میگم که the man who works for IBM is my neighbor. مردی که واسه شرکت IBM کار میکنه در واقع همسایه ماست. خب اینجا میگم the man working for IBM is my neighbor، یعنی present participle شو استفاده کردم با اینکه خودش اصلا participle نه صرف میشد the man who works for IBM، ولی کلا who رو حذف کردم و work رو کردمش working for IBM، یعنی در واقع present participle کردم دیگه reduce شد دیگه the man working for IBM is my neighbor. پس این هم یکی دیگه از روشایی که میتونید reduced relative clause ایجاد بکنید. یکی دیگه از مواردی که میتونید reduced relative clause ایجاد بکنید تو ساختاری سوپرلاتیو. اگر که توی مین کلازتون تو جمله واره اصلیتون سوپرلاتیو داشتید میتونید در واقع relative clause تون رو reduce کنید. مثلا میگم که this is the tallest man whom I have found in this world. میشه this is the tallest man to find in this world. یعنی در واقع کل ساختار relative clause رو از بین میبرم، به صورت infinitive with to بازنویسیش میکنم، با مصدر با to در واقع بازنویسی میکنم، میشه reduced relative clause. یا مثلا this is the first man who has walked on the moon. اولین مردی که رفته به ماه. بنابراین خب این اولینه دیگه، سوپرلاتیو، برترین نفر اوله در واقع تو این ساختار. میام کلا میگم this is the first man to walk on the moon، یعنی با infinitive with to در واقع reduce شد. حالا با من تمرین بگید که تو زیباترین دختری هستی که تو جهان میشه دید.